شمومه تو بگو، کسی همچین کاری میکنه؟ تو هم با این ناله هات. خاله میبینی؟ از وقتی این رتبهش خوب شده کسی آدم حساب نمیکنه. این اولین باری نیست که رتبه من خوب شده، مگه نه؟ سلام. علیک سلام دخترم، بیا بیا. ایشون دختر عموم نوره و اینم ولی پسر خالمه. البته ناتنیش. ولید، بیا نور بشین اینجا. من که با عمود قراره جایی برم، شما بشینین گپ بزنین ها. خدافظ. فعلا. خداحافظ. خاله و عمو این روزا زیادی بیرون نمیرن؟ مگه تو فضول کار اونایی؟ نه، کنجکاوم. کنجکاوی زیاد یه مرض به اسم فضولی. خب دیگه من میرم. تو خفه. تا یه ساعت دیگه میام سر میز غذا. شما هم که تشریف دارید. خودت دعوت کرده بودی یا؟ فکر کنم اشتباه کردم. الو؟ اوه سلام دنیه، چه خبر؟ برو کنار. تو کی از آمریکا برگشتی؟ من خوبم، تو چطور؟ نه بابا. شما هم برای غذا اومدی؟ آره. نه. یعنی نه. راحت باش، لازم نیست دروغ بگی. میدونی من اصلا دروغ نمیگم. منم دروغ نمیگم. باشه، حالا چون شما میگین قبوله. درسته. میدونی تو این خونه هیچکی به هم محل نمیذاره. چی؟ کلن توی خونه خودم هم ارزشی ندارم، ولی اینجا بیشتر. حالا ببین این خدمتکاره که میاد فقط از تو میپرسه که چایی میخوای. ببین چای بیارم خانم؟ نه ممنونم. دیدی؟ اگه میخواین من براتون میارم. مرسی، ممنون. شما درس میخونی؟ بله. مدرسه؟ دانشگاه. هنر؟ تجربی. چرا همه دخترای خوشگل دنیا میخوان دکتر شن؟ شما از کجا میدونین میخوام دکتر بشم؟ یعنی شما میگین خوشگلین ها؟ بفرمایید آقا، اینم قهوه‌تون. ممنون. تا که اینجایی؟ به تو چه؟ تو هم یهو همینجوری گیر میدی یا ای بابا؟ تو چه شده؟ هیچی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو کلن منو بدعادت کردی. چرا اینجوری میکنی؟ چطور؟ همین کاری که الان داری میکنی. دوست دارم براتون کار کنم. حالا تو بری من چیکار کنم؟ با این کارایی که تو میکنی حتما تو خونه هم همگی به یادتن. حتما به یادتن. به یاد من تو این چند روزه هیچکی حتی یه زنگم به هم نزد. راستی اون چطوره؟ کی؟ همونی که قراره باهاش ازدواج کنی. اونو که حتی عکسشم ندیدم. چی؟ بیا اینجا ببینم. بیا اینجا. من باورم نمیشه. اون وقت بله رو هم گفتی؟ بابام گفت. اول درستو تموم میکردی. آخه پول نداشتیم. پول نداشتین؟ خب به بابای من میگفتی. حتما واسه تحصیلت بهت کمک میکرد.
خب حالا پسر چی کار است؟ مهندس کامپیوتره و دبی زندگی میکنه. عالی. ولی بازم درستو ول نکنی ها. میدونی که واسه دخترها خیلی مهمه مگه نه؟ میدونم. خب الان به عمو میگم عکس نامزده تو بفرسته. نه لطفا این کارو نکن. مامان ناراحت میشه. خب اگرم شد از من ناراحت میشه. حلقت کن. چرا دستت نیست؟ چون که گمش کردم. چی؟ گمش کردی؟ حلقه نامزدی تو گم کردی؟ اینجا گمش کردی؟ نه تو خونه. خدا رو شکر. ولی تو که اینقدر حواس پرت نیستی. نه نیستم. مطمئنم که همونجا تو خونه است. اگه بگردم پیدا میشه. وای نور تو خیلی نازی عزیز دلم. بیا بگیرش. نه مرسی. ایشون نوره دخترموی من. اینم ولی پسر خالمه. البته ناتنیش. میدونی تو این خونه هیچکی به هم محل نمیذاره. یعنی تو خونه خودم هم همینطوره ها. ولی اینجا بیشتر. چرا دختره خوشگل میخوان دکتر بشن؟ یعنی تو الان خوشگلی؟ نوره. الو. سلام بابا جون. از کی دارم بهت زنگ میزنم؟ چرا گوشیت خاموشه؟ گوشیم شارژ نداشت دخترم. تازه شارژش کردم همین الان. خب تو چطوری؟ خوبی دخترم؟ خیلی خوبم بابا. نتایجم اومد. واقعا؟ رتبم شده 1002. آفرین بهت تبریک میگم دخترم. ممنونم. بیا با مامانت حرف بزن. نتایج نور اومده. دارم غذا میخورم. بیا گوشی رو بگیر. میخواد نتیجهشو بگه. الو. سلام مامان. علیک سلام. چه عجب بالاخره زنگ زدی. مامان من قبول شدم با رتبه 1002. خوبه. دانشگاه هم قبول شدم. اسمم نفر 7 لیسته. خوبه مبارک باشه. ممنونم. اون عمو زن عموت فهمیدن دیگه یا اینکه چیزی بهشون نگفتی؟ آره عموم فهمیده. آفرین خوبه. بیا بابا با حرف بزن دیگه. بدم. بله دخترم. بابا کی میای دنبالم؟ تا چند روز دیگه میام عزیزم دختر گلم. میشه من خودم بیام؟ نه تو نه یا دخترم. تنهایی اومدن تو اصلا کار خوبی نیست. خب الان داریم غذا میخوریم بعدن حرف میزنیم. مواظب باش. خدا حافظ دخترم. واقعا باید بهش آفرین گفت. رتبه 1002 خیلی خوبه. برادر شما فهمیده. خوبه که نگفته وگرنه دخترت رکورد کل این دنیا رو میزد حتما. خب که چی؟ اما آشنا زیاد داره. هر کاری میتونه بکنه. تو غذاتو بخور. دارم میخورم. تو خیلی بدجنسی نور. چرا؟ چی شده؟ به خاطر اینکه تا رتبتو فهمیدی الان فوراً میخوای برگردی پیش عموینا. آخه خیلی وقت اینجا. روز شماری میکنی؟ نمیخوام که بهتون زحمت بدم. آخه تو زحمت؟ تو بری برای همه زحمت میشه. دیگه نشنوم از این حرفا بزنی ها. شنیدم که تو این خونه مهمونم شاگرد زرنگه. کسی اینجا مهمون نیست. آره بیگانه شماها که منم. درست میگم؟ ای بدبخت. نور خانوم خیلی مبارکه. شیرینی میدی یا نه؟ خیلی ممنونم. باشه الان میرم میخرم.
اصلا اذیت نشو، خودم میرم میارم. ولی زود باش پولشو پس بده. شیرینی میارم دیگه. 5000 تا رو شیرینی میاری؟ نه 1000 تاشو خرج میکنم، بقیهشو پس میارم. ولی لطفا زود باش پولشو پس بده. میارم. گدای نه بدبخت. مهم نیست، بذار بره. تو چرا پسش نگرفتی؟ تو که میدونی این کیه. گفت که بقیهش رو میاره دیگه. اگه بیاره. احمق. بذار به خاله بگم. نه لطفا نگین، دعواش میکنن. خب حقشه دیگه. نه خواهش میکنم. صبر کن، من الان پولتو پس میدم. نه نمیخوام، این پولو عمو صبح بهم داده بود. من که خرجش نمیکردم، همینجوری پیشم میموند. وای پسرم، این دختره رو نگاه چقدر خوشگله. میدونی چیه؟ اگه اون روز مراسم دختر شاهد نمیرفتم اینو میدیدمش. این دوتا خوشگل به نظر میاد. آره واقعا همینطوره، چقدر هم به هم میان. واسا این ولید نیست؟ آره انگار خودشه. ولید بیا اینجا. بله. اینی که اینجاست تویی؟ من؟ نه بابا. این پسره که داره میخونه؟ نه بابا من نیستم. راستشو به هم بگو، تو نیستی نه؟ مامان تو پسر خودتو نمیشناسی؟ البته اگه پسر واقعیت بودم میشناختی. نه جونمون به هم دروغ نمیگه. بیخیال. این دختره رو ببین. وای سبی، این بار رو در رفتم ولی هر بار نمیتونم. چی میگی؟ نه من این کارو نمیتونم بکنم. از اولم اشتباه بود. ولی داداش تو کار اشتباهی نمی کنی. آره ولی اگه این بارم داداشم اینا بفهمن منو میکشن. اونا که اجازه خوندن تو مجلس به هم ندادن که. داداش اینجوری نمیتونی آلبوم تو درست کنی. بیا یه چیزی بگم. از خودت بیشتر بگو. حرفاته که بزرگه. و بیشتر از حرفای من فکرای تو. دیگه پیش من ناله نکنی ها. خودت بمون با اون درگیری‌های ذهنیت. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خب دخترم، فکراتو کردی؟ راستش عمو، من با بابام حرف زدم، قرار شد بیاد دنبالم. دخترم در مورد رفتنت حرف نمیزنم، راجع به ادامه تحصیلت صحبت میکنم. نور، با این رتبه خوبت باید حتما پزشکی ثبت نام کنی. من نمیدونستم انقدر شاگرد زرنگی بودی عزیزم. فکر کردم رتبت متوسط میشه. اصلا فکر نمیکردم همچین رتبه‌ای بیاری. نور کاری که عمو بگه رو میکنه. خوبه؟ من خودم با زمان حرف میزنم. آره نور، تو هم اینجا بمون، دیگه بهت عادت کردیم عزیزم. منم همینو گفتم دیگه. ولی خب خانوم میخواد ازدواج بکنه. ازدواج؟ مامان، من نمیتونم لباس آبیمو پیداش بکنم. همونجا تو کمدته، اگه جلو چشت هم باشه نمیبینیش. بیا اینجا، بیا بشین اینجا. عزیزم دیگه نبینم با نور از اون شوخیا کنی، بابات ناراحت میشه. چه شوخی؟ در مورد مسئله ازدواجش دیگه. ببینم نور چیزی گفته؟ نه دخترم، ولی اون ازدواج نمیکنه. چرا؟
چون که خواهرش با اون پسر نامزد شده. چی؟ فعلا نور چیزی نفهمه. چه بد. آی تفلکی. آره. چطور میتونم این کارو بکنم؟ نمیتونم والا. مغز منم نخور. برو. علیک سلام دخترم، چطوری عزیزم؟ عموت به من گفت که پزشکی ثبت نامت میکنه که درس تو ادامه بدی. آخه اون بزرگمه، نتونستم چیزی بگم. باورم نمیشه بابا، اصلا باورم نمیشه. چرا عزیزم؟ این چه حرفیه دخترم؟ راستش میخواستم بگم همونجا خونه عموتینا بمونی دخترم. به احتمال زیاد خوابگاه سختت میشه عزیزم. باشه بابا میمونم، ولی باید بیام خونه که وسایلمو بردارم. آره چرا که نه. من تا 2 روز دیگه میام دنبالت. الان یه کمی درگیرم. باشه بابا، خدا نگهدار. نور خانم چطوری؟ خوبم. از من نمیپرسین؟ چی رو؟ حال، گذشته، آینده؟ شما خوبین؟ خوبم. میخواستم عذرخواهی کنم ازت. واسه چی؟ اون روز حرف بیخودی زدم. ناراحت که نشدی؟ چه حرفی؟ اینکه شما خودتون رو خوشگل میدونین. مهم نیست. آن راستی شما خوشگلین، ولی نه از من بیشتر، اما خوشگلین. آره و خوششانسین، حتی از من بیشتر خوششانسین. اونم نیستم. چرا؟ چون که منم نامادری دارم. مثلا درکم میکنین نه؟ این که به نیازهای احساسیم پاسخ داده نمیشه. بله. شما آهنگ گوش میدین؟ آره. از کی؟ عاطف اصلا. با وجود این که من از اون بهتر میخونم اما میدونم. چطور؟ اون روز که داشتین میخوندین صداتون از پشت پنجره شنیدم. خانم نور، شما پشت پنجره گوش وای میسی؟ نه من اتفاقی شنیدم. آره میدونم، شوخی کردم. بشنوینم مشکلی نیست. راستی شما اگه که طرفدارم این یه کاری کنین، باید توی گروه فیسبوک من جوین بشین. باشه؟ اوکی؟ باشه. خوبه. من دارم میرم خرید لباسای فصل جدید رو بگیرم. شما 5000 رو خود دارین به من بدین؟ ندارم. ای وای، اومده بودم بقیه پول اون روزتون رو بدم. فعلا که هستین نه؟ مهمون مثل شما خوبه، با رضایت میزبان اومدین، هر موقع دلتون میخواد میرین. خب فعلا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کار خوبی کردی زمان. من چی بگم زنده داشت؟ مجبور شدم. دختر تفلکی بدون مادر بزرگ شده. اون که نامادری بود، ولی تو که بابای خودشی. تو باید به فکرش میبودی. خان داداش من... سلام بابا. علیک سلام دخترم. بابا چرا خبر ندادین که دارین میاین؟ آره میخواستم بگم. نه دخترم، تو جایی نمیری، همینجا پیش خودمون میمونی. باید دانشگاه بری، به اون فکر کن. آره عمو میدونم، ولی باید برم وسایلمو بیارم مگه نه؟ دخترم اونقدر وسیله نداشتی، من با خودم آوردم دیگه، چیزی نیست. وسایلم. و این شیرینی، اینو واسه من آوردی؟ دخترم این شیرینی نامزدی شهنیلاست. شهنیلا؟ کی؟ چرا به من نگفتین؟ همه چی یهویی شد میدونی دخترم. نتونستم زودتر بهت بگم عزیزم. شهنیلا هم نگفت که. الان میرم زنگ میزنم.
برای آگاهی از پخش روزانه سریال ها کانال دیدی تیوی را سابسکرایب کنید.